به خانواده شمشیری و اما هانیه ملکی دختر 12 ساله افغان که همراه پدرش در کمپ پناهندگی کشور ایسلند زندگی میکنه توسط اداره مهاجرت این کشور حکم ترک خاک گرفتند. انتشار این خبر باعث شده که 300 نفر از شهروندان ایسلندی در حمایت از هانیه و جلوگیری از دیپورت شدن این خانواده یک جشن تولد نمادین برای او برگزار کنند. فرهناز اینجاست تا از چندوچند ماجرا بیشتر ما رو با خبر کنه. فرهناز از این خانواده بگو و اینکه خب واقعا قابل قدردانی هست البته اینکه خانواده ایسلندی تعدادشون دارن برای اینا مراسم. بله، پانتا هانیه ملکی دختر 12 ساله افغانه که همراه با پدرش در کمپ پناهجویان کشور ایسلند زندگی میکنن، اما متاسفانه از طرف اداره مهاجرت این کشور حکم ترک خاک رو گرفتن. به همین دلیل هم یه سری از شهروندان ایسلندی، حدود 300 نفر از این شهروندان در حمایت از این پدر و دختر اومدن یک جشن تولد نمادین برای هانیه برگزار کردن، در صورتی که تولد واقعی خود هانیه 2 ماه دیگه است. اما اومدن این کارو کردن که از این طریق بتونن حمایت خودشون رو از هانیه به گوش مسئولان دولتی کشور ایسلند و همینطور اداره مهاجرت کشور ایسلند برسونن تا از این تصمیمی که گرفتن دست بردارن و این پدر و دختر رو دیپورت نکنن. و تمام مهمون ها موافق این هستن که هانیه و پدرش باید در این کشور بمونن و گفتن تا زمانی که این حکم رو ازش جلوگیری نشه حمایت خودشون رو به این پدر و دختر ادامه میدن. اما چرا انقدر مورد توجه قرار گرفته این کیس توسط شهروندان ایسلندی؟ دلیلش اینه که هانیه هیچ پاسپورت و ملیتی نداره، به خاطر اینکه توی کشور ایران به دنیا اومده بوده و سال پیش همراه با پدرش میرن به کشور ترکیه، فرار میکنن به ترکیه به خاطر اینکه میترسیدن که یه موقع کشور ایران اونا رو دیپورت نکنه به افغانستان، دوباره برنگردن. به خاطر همین میرن به کشور ترکیه، از اونجا از طریق دریای مدیترانه میرن به یونان و از اونجا میرن به آلمان و در نهایت میرسن به ایسلند تا بتونن بالاخره یه زندگی خوب و باثبات رو برای خودشون درست بکنن. سفر سختی هم داشتن. دقیقاً. میدونم که باهاشون صحبت کردی، خودشون چی میگفتن؟ آره، من باهاشون صحبت کردم و پدر هانیه میگفتش که خیلی از مردم ایسلند تشکر کردش، گفتش که خیلی مورد حمایت خودشون قرار دادن. اما متاسفانه پدر هانیه به دلیل تصادفی که توی ایران داشته دچار معلولیت هستش و به خاطر همین هانیه از پدرش مراقبت میکنه و همین موضوع باعث شده که بیشتر مردم ایسلند به این موضوع توجه داشته باشن. اما موضوع دیگه که هستش، حالا اینا منتظر هستن که پلیس به اینا تماس بگیره که بگه که دقیقاً چه زمانی باید خاک ایسلند رو ترک بکنن. اما در حقیقت کلا پناهندگی توی ایسلند خیلی سخته پانتا، به خاطر اینکه ابهامات زیادی هم توی کیس‌های پناهندگی این کشور وجود داره و در حقیقت اولین قانون پناهجوها رو اینا در سال 2002 تصویب کردن و قبل از اون به غیر از کنوانسیون 1951 و پروتکل 1967 هیچ قانون دیگه در این کشور در رابطه با پناهجویان وجود نداشت و تازه در سال 2001 اومدن مقررات دوبلین رو رعایت کردن که طبق مقررات دوبلین هم هانیه و پدرش باید دوباره به کشور آلمان برگردن. اولین کشوری که وارد شدن در بله، دقیقاً. و از طرف دیگه هم به خاطر اینکه هانیه زیر سن قانونی هستش باید همراه با پدرش باشه و نمیتونه توی ایسلند بمونه و باید با پدرش برگرده به کشور آلمان. لا امیدواریم که هر چه زودتر این موضوع هم حل بشه و بتونن جواب مثبتی بگیرن از کشور ایسلند. ممنون از تو. این کشور کوچک 330,000 نفره بالاخره باید بتونه به اینها جا بده. ممنون از تو. و همینجا مروری